خوش اومدید به چالش انسان در مقابل طبیعت، فصل دوم، قطب شمال. چالش امسال با چالش پارسال خیلی فرق داره و رقابت دیگه بین تیما نیست، بلکه رقابت با طبیعته. یعنی یک انسان در مقابل طبیعت واقعی. توی این فصل از انسان در مقابل طبیعت ما دو تیم آلفا و بتا رو داریم. شرکت کننده های تیم بتا، امیر، یه ماجراجوی خلاق، ثابت کرده با پشتکار و خلاقیت میشه مسیرهای سخت زندگی و پشت سر گذاشت. عاشق طبیعت و چالشای دشواره و اینجاست تا خودشو توی رقابت واقعی محک بزنه. نفر بعدی آرمانه، پسری ورزشکار و ماجراجو. توی زندگیش از پس چالشای زیادی برآمده. عاشق طبیعت و آمادگی جسمانی بالایی هم داره. کمتر مانعی تو زندگی میتونه جلوی این سطح از اراده دووم بیاره. فیفی، دختری سخت کوش و پر انرژی. پارسال ثابت کرد که از پس خودش برمیاد. مهم نیست چالش‌ها چقدر سخت باشن. شرکت کننده بعدی تیم آلفا کسی نیست جز مهران، با قلبی از جنس ماجراجویی که عاشق چالش‌های پرهیجانه. با تجربه بالایی که تو طبیعت داره، آماده پذیرش هر نوع ریسک و چیدن استراتژی برای مقابله باهاشه. چالش انسان در مقابل طبیعت امسال زمین تا آسمون با چالش پارسال فرق داره و این چالش امسال توی شمالی ترین نقطه قاره اروپا و نزدیکترین مکان به قطب شمال برگزار میشه، جایی که طبیعتش خیلی وحشیه، پر از خرسه، پر از گرگ و حیوانات وحشی دیگه است و واقعا طبیعت بکر و وحشی داره. هر دو تیم برای بقا به تجهیزات اولیه یکسانی تجهیز شدن. تجهیزاتی که تیم‌های آلفا و بتا تو این چالش در اختیار دارن شامل تور و قلاب ماهیگیری، ست آتش افروزی، روکش ضد آب برای ساخت پناهگاه، 2 عدد بطری آب تصفیه کننده، 1 عدد قابلمه کوچیک، ست خواب، 1 عدد چاقو و 1 اره، کناف و ست وسایل بهداشتی شامل 2 حوله کوچیک، مسواک و صابون مخصوصی که به طبیعت آسیبی نمیزنه. امسال برعکس پارسال که ما به هر تیم شرکت کننده یه دونه باکس مشکی دادیم که توش کلی تجهیزات دوربین بود، قراره که به هر تیم 2 تا کیف خیلی سنگین بدیم که وزن این کیف‌ها رو روزی که چالش شروع میشه دقیقاً براتون می‌نویسیم. اگه بخوایم از تجهیزات فیلمبرداری صحبت کنیم، دقیقاً مثل پارسال هر تیم 2 تا گوپرو همراهش هست که بتونه سکانس‌های مختلفی برای شما فیلمبرداری کنه. ما یه دونه دوربین DJI اسمو هم همراهمون داریم که این دوربین هم کیفیتش خیلی بالاست، همین که خیلی راحت‌تره تو این چالش و ما قراره تمام تلاشمون بکنیم که اتفاقایی که دارن میافتن و چیزایی که داریم می‌بینیم و با بهترین کیفیت تقدیم به شما بکنیم، چون که شماها هم لایق بهترینا هستید. و برای اینکه ما بتونیم تو این 10 روز برای شما فیلمبرداری هم بکنیم، دقیقاً مثل پارسال هر تیم چند تا پاور بانک همراهش هست که این پاور بانک‌ها تا 100,000 میلی آمپر شارژ توشون نگه می‌دارن و 100,000 میلی آمپر باید برای این 10 روز برای چند تا دوربین کافی باشه. حالا به غیر از پاور بانک، از اونجایی که پارسال کلی حیوان نزدیک به پناهگاه شرکت کننده شده بود و شرکت کننده متاسفانه نتونسته بودن فیلم از اون حیونا بگیرن، امسال ما حتی یه دونه دوربین شکاری هم داریم که هر تیم میتونه یه دونه از این دوربین شکاری‌ها رو همراه خودش ببره و شب در کنار پناهگاهشون تا صبح این دوربین رو روشن بذاره. و این دوربین اینجوری کار میکنه که یه سنسور حرکتی داره و اگه هر حیوانی نزدیک پناهگاه بشه به مدت 2 دقیقه فیلم اون حیوان رو میگیره. به نظر من این وسیله هم امسال خیلی کاربردیه و با این وسیله میتونیم به شماها سکانس‌های خفن‌تر و بهتری ارائه بدیم. برای امنیت بیشتر تیم‌ها هم امسال ما کلی کارها انجام دادیم و هر تیم به همراه خودش یه دونه اسپری خرس میتونه ببره. بردش تا 7 متره و فشاری که ایجاد میکنه خیلی شدیده و 100% باعث دور شدن خرس میشه و برای این چالش یکی از وسیله‌ای که واقعا الزامیه، چون که جایی که ما داریم میریم پر از خرسه و شما هم که میدونید توی اروپا کشور سوئد بیشترین تعداد خرس داره. حالا بریم سراغ مهمترین قسمت. بچه‌ها این قلب سریاله، یعنی اگه این باکس نباشه یا گم بشه سریال هم نابود میشه. حالا حدس بزنید توی این باکس‌ها چی هست؟ توی این باکس‌ها سرجم 12 تا دونه SD کارت هستش و این 12 تا دونه SD کارت برای اینه که شرکت کننده هر 1 روز و نیم یا 2 روز یک بار بتونن SD کارت‌ها رو عوض کنن و توی تمام چالش حتما باید حواسشون باشه که این SD کارت آسیب بهش نرسه. حجم هر کدوم از این SD کارت‌ها هم 128 گیگابایته و یکی از بهترین SD کارت‌های موجود در بازار هستن. به غیر از اون ما اگه این قسمت باکس رو نگاه کنیم، 3 تا SD کارت هم اینجا هستش که اینا رزرو هستن و اگه هر کدوم از این SD کارت‌ها خراب بشن، شرکت کننده بتونه از این SD کارت‌های رزرو استفاده کنه. چون که امسال تو این چالش واقعا تیم پشتیبانی فقط در صورت اینکه یک اتفاق بیفته یا یک شرکت کننده بخواد گیو آپ کنه میتونه بره به محل و بچه‌ها
واقعا حواسشون باید به خودشون باشه، چون که محلی که دارن توش میرن طبیعتش خیلی وحشیه و تیم پشتیبانی فقط برای کمک‌های اضطراری میتونه بره کمکشون. مسیرهایی که تو این چالش برای تیم‌های آلفا و بتا مشخص شده، مسیرهای قدیمی شکارچیان و کوهنوردان بومی اون منطقه است. این مسیرها از قبل توسط تیم پشتیبانی مشخص شدن، چون استفاده از هر مسیری به جز مسیرهای معین میتونه برای شرکت کننده ها خطر جانی داشته باشه، چون طبیعت منطقه‌ای که چالش توش برگزار میشه بسیار وحشی، خطرناک و کشنده است. چه چیزی بهت انگیزه میده که تا آخر این چالش مقاومت کنی امیر؟ اینکه همیشه تو زندگی آدم باید با ترس‌ها و چالش‌های زندگیش مقابله کنه. این بهم انگیزه میده که اگه از پسش بر بیام خیلی بهتر میتونم توی زندگیم و توی حالا کارباری که دارم پیشرفت کنم. به نظرم که از جذاب‌ترین چیزایی که آدم میتونه باهاش مقابله کنه واسه پیشرفت. فیفی انگیزه تو چیه؟ انگیزه من اول اینکه شخصیت من جوریه که دوست دارم همیشه به خودم و دیگران ثابت کنم که من میتونم از پسش بر بیام و اینکه دوست دارم ثابت کنم که هیچ چالشی برای یه خانوم یا دختر نشدنی نیست و همه خانوما میتونن از پسش بر بیان. من توی زندگیم چالش‌های زیادی رو پشت سرم گذاشتم. حالا خیلی چالش‌های بزرگی توی زندگیم داشتم و جوری بار اومدم از بچگی که بتونم با چیزی که میخوام بهش برسم بجنگم و به دستش بیارم و همین به من انگیزه میده که بتونم این مسیر طولانی 100 کیلومتری رو با قدرت برم جلو و بتونم این چالش رو پشت سر بزنم. برای من هدفم خیلی مهمه تو این چالش و هدف من اینه که یه کانتنت بسازم که نسبت به کانتنت های دیگه مخصوصا تو یوتیوب فارسی خیلی متفاوت تر باشه و خاص‌تر باشه و اون هدف منه که بهم انگیزه میده که حتی اگه گشنه بشم، آسیب ببینم یا هر اتفاقی بیفته تا روز آخر تو این چالش بمونم و از پس این چالش بر بیام. به غیر از اون به نظرم چیز دیگه ای نیست که به من انگیزه میده. تو این 10 روز بیشتر از همه چی به چه چیزی فکر میکنی که ممکنه دلتنگ ترش بشی؟ مادرم منم مسلما خانواده، دوستام، کامیونیتی که دارم و خوندن پیام‌های قشنگی که شما بهم میدید خیلی دلم تنگ میشه، چون هر روز انجامش میدم و انرژی که میگیرم نصفش از کامنت‌های شما. از اونجایی که هممون خانواده دوستیم و واقعا منم مثل امیر دلم تنگ میشه برای خانواده‌ام و پارتنرم که توی این 10 روز نمیتونم باشون در تماس باشم، حالشون رو بپرسم و تنها چیزی که میتونه من دلتنگ کنه همین. خانواده‌ام، پارتنرم، دوستام و کافه. دلتنگ کافه میشم خداییش. بچه‌ها شما فکر میکنید که تو این 10 روز قوی بودن تو این چالش بهتره یا باهوش بودن؟ 100% باهوش بودن، چون که بیشتر کارهایی که آدم توی طبیعت انجام میده نیاز به آمادگی جسمانی خیلی بالایی نداره و باید یا فنش رو بلد باشید یا اینکه در اون باره اطلاعات داشته باشید و آمادگی جسمانی هم مهم هست، ولی 100% به نظر من باهوش بودن خیلی مهمتر از آمادگی جسمانی. استفاده از هوش یا داشتن ایده‌های خلاقانه که میتونه آدم استفاده کنه ازشون به نظر من اهمیت بیشتری داره. فکر میکنید که از پس این چالش برمیاین یا نه؟ من در کنار امیر فکر میکنم بتونیم با موفقیت هرچی تمام‌تر این چالش رو پشت سر بزنیم. وقتشه که سوالی که از تیم پیش پرسیدم و ازتون بپرسم. فکر میکنید که از پس این چالش برمیاین؟ 100%. 100%. از پس چالش برمیایم، خوبم برمیایم. تیمیت خوبی دارم. همچنین. آماده این؟ بله. Let's go. Let's go. Let's go.
امروز دیگه عشق و حال تمومه، دیگه خوشگذرونی تمومه. شما قراره که برین در مقابل اون طبیعتی که بیرون این گاراژ هست بیستین و بجنگین، ولی خیلی مهمه که بتونین تا آخرش دووم بیارین و به خودتون ایمان داشته باشین. چیزایی هستن که میخوام قبل از این سفر پر از هیاهو و اتفاق بهتون بدم. اول از همه 2 تا نقشه داریم. هر تیم داخل این نقشه ها مسیری که شما باید طی کنین مبدأ و مقصدش مشخصه و این شما این که باید انتخاب کنین چه مسیری رو انتخاب میکنین. یه نقشه برای شما، یه نقشه برای شما. 2 تا هم ماژیک بهتون میدم که از طریق این ماژیک ها میتونین برای خودتون علامت گذاری کنین. اینو بهتون میگم خیلی چیز مفیدیه، حتما ازش استفاده کنین. میرسیم سراغ آیتم بعدی که شما میتونین در اختیار داشته باشین. همونطور که میدونین امسال گوشی هم میتونین همراه خودتون ببرین، ولی نه برای اینکه بخواید برین تو اینترنت رو بگردین، چون که اصلا نمیتونین. تمام خط و سیم کارت شما داخل این چالش بسته است و از قبل درآوردین. شما فقط و فقط میتونین از این گوشی برای اینکه فیلم و عکس بگیرین از حیواناتی که ازتون دور هست استفاده کنین تا بتونین با زوم کردن تصاویر بهتری برای کسایی که این چالش رو میبینن تهیه کنین. تو این جایی که میخواین برین هیچ آنتنی نیست. حتی اگه سیم کارت هم داخل گوشیتون می بود نمیتونستین ازش استفاده کنین. تنها این تلفن‌های ماهواره‌ای هستن که میتونن اونجا به دادتون برسن. که برای همین قضیه ما اینجا 2 تا گجت داریم که ازش میتونین استفاده کنین. از طریق این جی پی اس های ماهواره‌ای که مثل جون باید ازشون مراقبت کنین، شما میتونین لوکیشن و موقعیت مکانی خودتون رو به ما که تیم پشتیبانی هستیم بدین. و از اون طریق ما میتونیم شما رو پیگیری کنیم که کجا هستین. خدایی نکرده اگر اتفاقی افتاد خودمون رو به اونجا برسونیم. دکمه SOS اینجا هستش که شما خودتون باهاش آشناییت دارین. اگر اتفاقی خدایی نکرده افتاد، آسیبی دیدین، حتما ازش استفاده کنین. این دستگاه رو گم نکنین که برای جونتون مهمه. در صورت اینکه آسیب دیدگی بخواد اتفاق بیفته، حداقل 1 ساعت زمان میبره تا ما خودمون رو بتونیم به اونجایی که شما هستین برسونیم. پس هیچ عجله‌ای نکنین و خونسردی خودتون حفظ کنین. یک موضوع خیلی مهم، هر شب برای اینکه ما از وضعیت شما بیشتر آگاه باشیم بهتره که از کدای استفاده کنین که حال و احوال شما رو به ما میرسونه. 3 نوع کد ما برای این چالش انتخاب کردیم که شما از طریق اینها میتونین موقعیت خودتون رو به ما بگین. کد SOS که خودتون میدونین چیه، کد سبز که به ما میگین که احوالتون خوبه و همه چیز خوبه، و کد زرد که کد زرد به نشانه این هستش که میخواین از چالش گیو اپ کنین و دیگه توان ادامه دادن رو ندارین. هر کس به هر دلیلی بخواد کد دیگه رو بفرسته به من و تیم پشتیبانی، از این چالش حذف میشه. پس حواستون رو جمع کنین که فقط کدای اصلی رو بفرستین. بازم میگم از اینا مثل جونتون مراقبت کنین. همینطور که میبینیم ما اینجا 4 تا قوطی تن ماهی داریم که برای هر کدوم از شما یه دونه در نظر گرفته شده. این تن ماهی‌ها رو هر موقع دلتون بخواد نمیتونین استفاده کنین. اینم لازمه بگم که اینا گرونترین تن ماهیایی که شما دیدین. چرا؟ چون هر کدومش $500 ارزششه. هر اتفاقی افتاد، هیچ توانی نداشتین بخواید برین غذا پیدا کنین، میتونین از این تن ماهی استفاده کنین. اما باید بهتون بگم که جایزه‌ای در کار نیست. شما میتونین خودتون رو پیروز جلوه بدین ولی از اون $1000 دیگه بهره مند نمیشین. پس سعی کنین تا اونجایی که میتونین خودتون برای خودتون غذا پیدا کنین و از اینا استفاده نکنین. تنها تیمی میتونه به اون $1000 برسه که این تن ماهی‌ها رو همینجوری که الان بهتون میدم به من تحویل بده. باشه؟ خب میرسیم سراغ آیتم آخر که این منورا هستن. چالش شما 10 روز طول میکشه و در روز آخر ساعت 1 شما باید بیاین به اون مقصدی که مشخص شده و این منورا رو روشن کنید تا ما بتونیم شما رو ببینیم، لند کنیم و بلندتون کنیم. اگر به هر دلیلی دیرتر بیاین متاسفانه هلیکوپتر میره، چون اونا وقت اینو ندارن که بخوان وایسن. پس اگه دیر اومدین مجبور میشین که 1 روز دیگه یعنی 24 ساعت باز هم دووم بیارین. پس بهتون پیشنهاد میدم که خودتون رو برسونین. خب حالا از طریق این دستگاهی که توی دستای منه میریم که تک تک کیفاتون رو وزن کشی کنیم و بعدش بریم سراغ چالش. کیف فیفی 9 کیلو و 35 گرم. کیف خودم 14 کیلو و 55 گرم. کیف آرمان 10 و 80. 13 و 40. خب بچه‌ها هلیکوپترم الان استارت کرده و دیگه موقعشه که بریم آماده شین و توی این چالش سخت قرار بگیریم. آماده این؟ Yes! Let's go! مراقب خودتون باشین. هر چیزی شد من هستم. سریع خبر بدین. آقا هلیکوپتر اومده. منتظرتون الان میخوام بریم سوار شیم. Let's go! Let's go!
تا جایی که دارم میبینم پایین همش طبیعت وحشیه. هولی شیت. تو این جایی که قرار الان بریم تو این یک ماه گذشته 2 تا خرس دیدم. 2 تا خرس. 2 تا خرس. چقدر بچه اینجا دام هست. فقط دارم طبیعت وحشی رو میبینم و خیلی زمینش خیس و مرداب داره. هولی شیت. Thank you. باید پیاده بشیم الان اینجا. لحظه خدافزی فرا رسیده. خدافزی 10 روزه. Let's go. سالم بیاین. مرسی. حتما تو هم مراقب خودت باش. خب بچه‌ها الان ما به مسیرمون داریم ادامه میدیم. اینجا همش جنگل پوشش گیاهی خیلی زیادی داره. یعنی حداقل تا زانو ما داخل چمنیم. بچه‌ها هم که میرن نقطه خودشون لم بشن. من و امیرم به سمت جلو. Let's go. بعد یه جا آرمان بزنیم بغل نقشه‌مون رو چک کنیم، نقطه رو مشخص کنیم و بریم به اون سمت. ولی الان راننده هلیکوپتر بهمون گفتش که اینو مستقیم میریم بعد سمت چپ اون موقع رو نقشه‌تون اون موقع نقشه رو وا می‌کنین و نقشه رو پیدا می‌کنین رو به جلو میرید. اوکی. Let's go. Let's go. هوای اینجا خیلی دست انداز داره چون این بر یه کوهه که خلبان باید دورش میزد. بالا کوه پر از ابره. واه. یس رسیدیم. آماده ای؟ Let's go. Let's go برای این چالش. یس. از پسش برمیام. فقط 10 روزه. Let's go.